اگر لاین مژه رو برای آموزش انتخاب می‌کنید، نباید دچار اختلالات بیش‌فعالی باشید. چرا؟ چون لاین مژه یک لاین خیلی ظریف و حساسه و شما به مدت طولانی باید یک جا بشینید و روی یک کار خیلی ظریفی تمرکز بکنید. این برای بعضیا ممکنه خیلی سخت و طاقت فرسا باشه، مخصوصاً برای اونهایی که دچار اختلالات بیش‌فعالی هستن. شرایط بدنیتون از لحاظ سلامت کمر و سلامت گردن باید در حد نرمالی باشه. اگر متأسفانه مثل من دچار دیسک کمر هستید یا آرتروز گردن دارید، این لاین براتون لاین سختیه. به خاطر اینکه طولانی مدت باید یک جا بشینید، شما نباید لرزش سر و لرزش دست داشته باشید. به خاطر همین برای افراد بالای 50 سال توصیه نمیشه که این لاین رو یاد بگیرن. بیناییتون باید در حد نرمالی باشه. اگر مثل من عینکی هستید و با عینک میتونید تمرکز کنید و کار ظریف رو انجام بدید و اون مژه‌های کوچولو کوچولو رو تو چشم تشخیص بدید، خب از نظر من که اوکیه. اگر نمره عینکتون بالاست و بعد از مدتی تمرکز کردن و کار کردن با عینک دچار سردرد میشید، این لاین مناسب شما نیست.